داخل این ویدیو قراره که براتون یه دونه لامبورگینی اسپایدر 2023 رو تست و بررسی کنم. البته تست و بررسی نه، یه روز با این لامبورگینی باشیم. بچه‌ها خیلی جالبه بدونید که من کیف و اینجور چیزا ندارم و وسیله‌امو دارم با پلاستیک دکاتلون میارم توی لامبورگینی. و نکته بعدی که اونم خیلی جالبه میدونید چیه؟ توی دبی وقتی که لامبورگینی سفارش میدید براتون میارن دم در هتلتون و بهتون تحویل میدن و خیلی آپشن خفنی. یعنی اگه شما بخواید لامبورگینی بخرید یا چه میدونم برید یه جایی کرایه کنید، اصلا نیازی نیست که برید تو مغازه طرف، خودشون براتون میارن دم در هتل بهتون تحویل میدن. خیلی خفنه. I am not a king, I am not a god, I am Lamborghini. the presence of a king. ما ماشینم تحویل گرفتیم و الان باید بریم یه جایی که بتونم قشنگ پارکش کنم و یه ذره راجع به این ماشین برای شما توضیح بدم. ولی اول از همه بذارید من داخل این ماشین بشینم. آخ آقا نشستن توی ماشین واقعا خیلی سخته. حالا خد منم زیاد بزرگ نیست، خد منو فکر کنم همه شما بدونید، ولی واقعا نشستن توی این ماشین خیلی سخته. این صدا رو گوش بدید. اول از همه من ماشین رو بذارم رو حالت اسپورت، یه ذره پنجره رو بدیم پایین. وای خیلی خفنه. وای دارم ارضا میشم. ما بریم یه جای خیلی خلوت‌تر ماشین رو پارک کنیم و بعد بهتون نشونش میدم. ما بالاخره یه جا وایسادیم که یه سکانس از ماشین بگیرم که این چند نفر اومدن و میگن که میخوان بشینن تو ماشین و باش عکس بگیرن. گفتم اوکی دیگه برید عکس تو رو بگیرید. الان اینا فکر میکنن لامبورگینی منه. الان دارم چوسی میام. ما بالاخره یه جا رو پیدا کردیم که بتونیم از ماشین درست حسابی فیلم بگیریم. واقعا من نمیدونم از کجا این ماشین شروع کنم. از هر کجاش بخوام بگم خیلی خفنه. من خیلی باش حال میکنم. بذارید اول از همه از مشخصات این ماشین بهتون بگم. بچه‌ها این ماشین لامبورگینی هاروکان اسپایدر اوو 2023 هستش. یعنی تقریبا فقط چند ماه قدیمیه، مال سال پیشه. الان برج 1 سال 2024، یعنی کمتر از یک سال این ماشین قدیمیه. از بیرونش که بخوام بهتون بگم بچه‌ها این ماشین کروک هستش، یعنی سقفش کاملا باز میشه. به نظر من آپشن خیلی خیلی خفنیه، مخصوصا برای دبی به نظر من اوکیه. مثلا بعضی وقتا که شب میشه هوا خیلی خوبه، میتونید قشنگ این سفر رو بازش کنید و اشغال کنید. از دیزاینش بخوام بهتون بگم لامبورگینی ماشین مورد علاقه منه. واقعا عاشق دیزاینشم. مثلا از همه چیز این ماشین خوشم میاد. مثلا شما این صفحه ترمزش رو ببینید، وای این خط پهنه. یعنی من واقعا مثلا یه دیسک به این بزرگی، یه صفحه ترمز به این بزرگی تا الان ندیده بودم. خیلی خفنه. این ماشین همه چیزش خوبه. ببینید مثلا گوشا چجوری کار شده، خیلی خفنه، خیلی شیکه. چراغ جلوش، سپر جلوش، همه چیزش باحاله. جلوش اگه بخواید نگاه کنید یه حالت پهن مانند داره. این گوشا رو میبینید یه ذره مثلا حالت بیرون اومدن داره و ماشین رو یه ذره پهن کرده. بچه‌ها ولی این ماشین اسپورت، یعنی وقتی که داخل میشینید این شیشه جلو رو میبینید که اینجوریه. مثلا مثل اون ماشینی که اونجا هستش زاویه‌اش اینجوری نیست، زاویه‌اش خیلی تختره، خیلی پایین‌تره. درش بچه‌ها اینجوری باز میشه که شما بعد یه انگشت بذارید اینجا رو بکشید و همین آسونی درش باز میشه. این دستگیرم اینجوری میمونه تا وقتی که شما در رو دوباره اینجوری ببندینش. البته معمولا بعد بره داخل. بچه‌ها اینجا برای هواکش هستش، بازم دیزاین ماشین رو خیلی خفنش میکنه. از پشتش بخوایم بهتون بگیم این ماشین اصلا مخصوص کسایی که میخوان برن شمال کمپ کنن نمیخوره. اگه این ماشین رو داری دیگه نمیتونی بری کمپ کنی، بعد بری شمال بهترین ویلا رو بگیری. میدونی چرا؟ چون که صندوق عقب نداره. صندوق عقبش موتوره، یعنی اینجا موتورشه، از اینجاش معلومه که داخلش موتوره. اینم از اگزوزای عقبشه. هولی شت. یعنی دست من البته بچه‌ها خیلی داغه، ولی دست منو ببینید، این دست من اینجوری توش جا میشه. یاد یه چیز دیگه افتادم. راستیش ببینید چقدر پهنه. به نظر من از لحاظ ظاهری از 1 تا 10 به نظر من 10. من حتی لامبورگینی رو به شخصه از فراری و ماشین دیگه هم بیشتر دوست دارم. مثلا شاید بعد از لامبورگینی مکلارن یا بوگاتی رو دوست داشته باشم، ولی خب بین ماشینایی که مثلا تا 300 400 هزار یورو هستن لامبورگینی واقعا ماشینی که من یه روز خواهم بخرم. حتی اگه میلیاردرم بشم بوگاتی نمیخرم، لامبورگینی میخرم. What color is your Bugatti? صندوق این ماشین اگه بخواید باز کنید دقیقاً مثل خیلی از ماشینای دیگه اینجا یه دونه دکمه داره که بعد اینا رو بزنید. البته فکر کنم بعد پام باشه رو ترمز و تمام. این دکمه رو که بزنید صندوق جلو و موتورش که اون عقب هست باز میشه. البته سوال خوبیه که این موتور این ماشین چوری عقب باز میشه. بازم نشده لامصب. اوکی آقا موتورشو بیخیال بشید. برای باز کردن صندوق جلوش اینجا یه دونه اهرم داره، اهرم رو میکشید، این اهرم رو منظورمه و صندوقش باز میشه و همین. شما تو این ماشین فقط همین جا رو دارید، یعنی هیچ جای دیگه ای ندارید. اینم البته نمیدونم چیه، یعنی هیچ چیز دیگه نمیتونید ببرید. خب حالا بریم داخل ماشین رو ببینیم. بچا داخل ماشین اگه بخوایم ببینیم خودتون ببینید که چقدر خفنه. اینجا کروندشه که از این ور میاد بیرون
بیرون، صندلیش چرم. فرمون این ماشین جنسش از مخمله. مدل خاص دیگه هم هستن که میتونید مثلا جنس اینجا رو از کربن سفارش بدید و در کل بخواید تو این ماشین بشینید اذیت میشید. الان منو ببینید، یا کنید پای من الان اینجاست. من اگه پامو بخوام رد کنم بیاد این زیر، احساس میکنم کف زمین نشستم. یعنی اگه من بخوام از این ماشین پیاده بشم واقعا دهن من سرویسه. این جلو هم زیاد جا ندارید، مخصوصا درو که میبندید. نگاه کنید بچا، جاتون اینجا خیلی کمه، ولی برای مسیرهای کوچیک اوکیه، آدم میتونه باش کنار. مثلا پاهای من خیلی درازه، الان پاهای من کاملا بالاست. من معمولا باید صندلیمو بدم عقب‌تر که پاهم بیشتر بره داخل، ولی اگه صندلیمو بدم عقب کمرشو نمیتونم خم کنم، یعنی صندلی من میشه حالت 90 درجه. این خیلی بده. این مثلا باعث میشه که من تو این ماشین جا نشم، خیلی من اذیت میکنه. خودتون ببینید من الان دارم صندلی کمرشو میکنم 90 درجه که صندلی بره عقب. ببینید زانو مثلا کامل اومد پایین، پام چسبید به صندلی. الان یه سایزیه که واقعا اندازه منه، ولی کمرم الان 90 درجه است. حالا از صندلی بگذریم. بچا دنده های ماشین روی فرمون هم هستش، ببینید مثل خیلی از ماشینای دیگه، ولی این یه مدل خفن تره. این مثلا احساس می‌کنی که اوریجیناله. مثلا من قبلا یه هوندا سیویک داشتم، اونم دنده‌اش اینجا بود. مثلا دنده که عوض می‌کردم هیچ حس نمی‌کنم، ولی تو لامبورگینی دنده که عوض می‌کنی میگه بچا این ماشین از اونجایی که مدل 2023 هستش، یعنی جدیده، کاملا دیسپلی اینجاش، دکمه راهنمای خطرشه. چرا خطره؟ چی میگن بهش؟ دکمه اینه ESP داره، پارک سنسورشه. شیشه‌های سمت راست و چپ رو شما با این دکمه میتونید بالا پایین کنید. مثلا این برای راسته، این برای چپه. بچا استارت ماشین ببینید چقدر خفنه، اینجوری خورده میشه. به محضی که شما توی ماشین نشستید اینو میدید بالا، پاتون بعد روی ترمز باشه و این دکمه رو میزنید. اینم بهتون بگم که این ماشین 3 تا مود داره. یه دونه مود استاندارده، یه دونه اسپورت، یه دونه کورسا. کورسا فکر کنم همون مود کروز، همون مسابقه بعد باشه اگه اشتباه نکنم. الان مثلا ما میریم رو مود اسپورت، میبینید صدای ماشین تغییر میکنه. میریم رو مود کروز، بازم صدای ماشین تغییر میکنه. حالا ما میریم رو مود اسپورت، یه دونه گاز میدیم و خودتون گوش بدید. انگار ترقه زده. با یه بار دیگه تمام. بسه الان یکی میاد بهمون گیر میده. بچا اینم از دیسپلی این ماشینه که بهتون گفتم. البته الان اینجا آفتابه، نمیدونم درست معلومه یا نه، ولی از اینجا شما میتونید همه کاراتون رو انجام بدید، تنظیمات ماشین رو ببینید، مثلا گوشیتون رو بهش وصل کنید، هر کاری که بخواید میتونید اینجا انجام بدید. این ماشین بچا کروکه، یعنی سقفش باز و بسته میشه. بذارید نشون بدم که چجوری سقف این ماشین باز و بسته میشه. اینجا یه دونه دکمه داره که اینو اگه نگه دارید، این پشتو ببینید پلوخ میاد بالا و سقف ماشین بسته میشه. یس، تمام شد رفت. الان این پنجره هم میره بالا، این شیشه که اینجا هست تمام. واسه همینه که بهتون میگم لامبورگینی که میخواید بخرید، مخصوصا تو کشورهای که گرمن، اینجوری بخرید. اینجوری خیلی خفن تره. چوسی هم میتونید بیاید، چوسی بیشتر، مثلا سر چراغ قرمزه میاد سقفو باز بسته میکنید، چوسی میاید تو زندگیتون، چوسی بیاید، خیلی حال میده. خداییش بچا گوگل مپ یا هر چیزی که روی این هست خوب کار نمیکنه، یعنی نویگیشنش زیاد جالب نیست. ببینید خودتون این چه وضعشه، مثلا اسم خیابون هیچ کدومو برای من نزده. قیمت این ماشین بالای 200,000 یوروه، بالای 200,000 یورو پول میدید یه ماشین میخرید، از نقشه گوشیتون بعد استفاده کنید. چرا؟ چون که این ماشین اصلا درست کار نمیکنه. اینم از ظاهر ماشین از بیرون. وقتی که سقفشو میبندید، سقفش هم بچه‌ها جنسش اینجوریه، فکر کنم اگه بارون بیاد خوب نباشه، ولی خب بچه‌ها نظر شما چیه؟ به نظرتون لامبورگینی کاروکان ایوو یا لامبورگینی آونتادور؟ حتما اینو برام توی کامنت برسید کدومشو بیشتر میپسندید. اگه نوبتی هم باشه نوبت صدای اگزوزشه. یس، بریم تست کنیم ببینیم که صدای اگزوز این ماشین چجوریه. برای این کار بچه‌ها من این دوربین رو دقیقاً همینجا میذارم، یعنی تقریباً 50 تا 60 سانت دور از اگزوز، و میکروفون هم میذارم اینجا. خودم هم بعد برم داخل ماشین گاز بدم. یس، اول من این ماشین رو روشنش بکنم به این صورت. اول از همه رو حالت استاندارد، 1 2، این حالت استاندارده. حالا میریم رو حالت اسپورت، این حالت اسپورته. بچه این حالت کورز الان. به نظر من بهترین حالتش حالت همون اسپورته. اسپورت بعدش شاید میشه گفت کورز. یه بار دیگه تست کنم. چقدر خفنه، یعنی یه ماشین چقدر میتونه خفن باشه، خیلی باحاله. اینم در نظر بگیرید که در حین رانندگی شما دائما دارید این صدا رو میشنوید. وای آقا قبل از اینکه ما حرکت کنیم بذارید بهتون بگم که این ماشین چوری دنده میخوره. بچه حالت معمولی ماشین رو حالت پی هستش که اینجا قشنگ داره مشاهده میشه. این جلو هم نوشته که پی. حالا اگه دنده جلو بخوایم بزنیم، با دنده جلومون رو بعد مثلا یک بار اینو فشار بدیم و تمام میره رو دنده 1 و آ هم که زره، یعنی دیگه اتوماتیکه. حالا با این ام میتونیم مثلا دنده رو از حالت اتوماتیک بزنیم رو منوال یا برعکس. و اگه بخوایم دنده عقب بریم، ما اینو باید یک بار بدیم عقب. ببینید اینجا زده آر. حالا من دوباره میرم رو حالت پی، نگاه کنید اینو که یه بار بدم عقب
اینجوری میره حالت آر و الان میذارم دنده عقب برم. بعد حواسم باشه ماشین نه آقا یه خط اگه روی این ماشین بیفته، یعنی فقط یک خط، حالا چه برسه به تصادف، هزینه خسارت و تعمیرش بالای 1000 یوروه. یعنی بابت یک خط شما بالای 1000 یورو باید هزینه کنید. قشنگ آدم احساس میکنه کف خیابون نشسته داره این ماشین رو سوار میشه. نگاه کنید یه مرسدس جی ال ای، کله من در حد چراغ این ماشینه. این یعنی چی؟ این یعنی که من کف خیابون نشستم. یه پرشه کاین هم سمت راستمونه، خودتون ببینید کله من برابر با آینه بغلشه، یه ذره پایین‌تر حتی. من الان اگه این دوتا پدال با هم فشار بدم میره رو دنده ان یعنی نویترال. رو نویترال میتونید گاز بدید. میبینید حتی در حینی که دارید رانندگی میکنید یهو میتونید برید رو ان بعد گاز بدید. مثلا توی تونلی جایی رفتید خیلی خفنه، خیلی حال میده. صدای موتور و اگزوز این ماشین خیلی زیاده، بیش از حد زیاده. من این تجربه رو دارم که اون صدا، اون کیفیت، اون خفن بودن رو هیچ وقت نمیشه با میکروفون توی ویدیو نشون داد، ولی من تمام تلاشمو میکنم که شما بفهمید. بچه‌ها فرمونای این ماشین سفته. البته ما رو حالت اسپورت، ولی رو حالت استاندارد هم بخوام بیام نگاه کنید فرمونای این ماشین یه ذره سفتن. دلیلش هم اینه که لاستیکاش خیلی پهنه. یه چیز کاملا طبیعیه. دقیقاً 9 دقیقه است توی این ماشین نشستم ولی کمرم عرق کرده. کاش یه آپشنی داشت که مثلا صندلی‌ها رو هم گرم می‌کرد، چون صندلی چرم توی تابستون حتی توی زمستون هم آدم عرق می‌کنه. آقا یه معکوس بدیم. اوه وای چه صدایی. آقا چقدر صداش خفنه. هولی شیت. گوش بدید. وای وای خیلی باله. 0 تا 100 این ماشین دقیقاً توی 3.9 ثانیه است و الان من ماشین رو میخوام بذارم رو حالت اسپورت، چون که اسپورت اتوماتیکه. اگه رو حالت مانوال باشه چون توی یکی از دستام دوربینه نمیتونم درست فیلم بگیرم. بریم برای تست 0 تا 100ش. 1 2 3 0 تا 100 لامبورگینی اصلا یه چیز دیگه است. لامصب اصل لامصب. بریم یه بار دیگه. 1 2 3 خیلی خفنه. از تمام تجربه‌ای که با ماشینای دیگه داشتم خفن‌تره. من عاشق لامبورگینی هم بودم و عاشق لامبورگینی خواهم موند. اصلا نظرمو هیچ وقت تغییر نمیدم. آخ اشتباه کردم تسلا خریدم. همیشه از بچگی یکی از فانتزیای من این بود بیام زیر برج خلیفه بعد با لامبورگینی صدا اگزوزشو در بیارم. دشمنان ببینن. آقا اینم از لامبورگینی ما. اول از همه از این اتاق 1 متر در 1 متر، البته 1 متر در 1 متر هم زیاده برای خش بیام بیرون. و وای آقا من بهتون میگم من کف زمین نشستم تو این ماشین، خودتون ببینید دیگه. اینو در نظر نگیرید. ارتفاع اینو در نظر بگیرید. باسن من اینجاست، یعنی تقریبا میشه اینجا و این زمینه. فاصله کف ماشین تا زمینم نگاه کنید. دستمو که اینجوری مشت میکنم یه ذره دیگه جا داره. میبینید آقا اینم از ویدیو امروز. در کل لامبورگینی یه ماشینیه که وقتی که سوارش میشید از همه لحاظ بهتون اعتماد به نفس میده. یعنی حتی منی که مثلا فقط یک روز با این لامبورگینی ام الان یه اعتماد به نفس دیگه دارم و مثلا چند تا هدف جدید اومد توی ذهنم. پیش خودم گفتم برم اون کار رو انجام بدم و به اون هدف کوچیکام برسم تا یه روز بتونم به هدفهای بزرگترم هم برسم. واقعا خیلی ماشین خفنیه. من به دیزاینش از 1 تا 10 میدم، به سواریش از 1 تا 10 من 10 میدم و به کامفورتش، کامفورت یعنی اینکه مثلا به راحت بودن تو این ماشین، از 1 تا 10 7 میدم. چون که خب واقعا آدم هم کمرش عرق می‌کنه، همین که آدم اینجا راحت نمیشینه. و به چوس کلاس بازیش از 1 تا 10 من 20 میدم. دیگه الان من 1.5 ساعت سوار این ماشینم و تا الان 3-4 نفر اومدن با این ماشین عکس گرفتن. خیلی حال میده. ان شاءالله همه شما هم یه روز یه دونه لامبورگینی بخرید و مثل من کرایه نکنید. خیلی دوستتون دارم. عشق منید، عشق بگید و تا یه ویدیو دیگه. بای بای.